حالتون جور و صحتمند باشین. امروز بازم در خدمتشون حاضر هستم قد یک رسیپی فوق العاده خوبشی با مزه و آسان. امروز بلدشم آمدن کوفته. خب در موادایی که لازم داریم: نیم کیلو گوشت گاو قیمشی، نیم قاشق زردچوبه، نیم قاشق مرچ سیاه، 2 عدد سیر گرفتم رنده کردم، 1 قاشق غذاخوری زیره، نمک حسب ضرورت، گشنیز زنجبیل پاودر شی، 1 قاشق غذاخوری، باز اینجا است کوفته مساله 1 قاشق غذاخوری، باز یک دانه تخم ضرورت داریم و همچنان اینجا پیاز را گرفتم رنده کردم، البته آبش را خوب امیتر شفق کردم. بعد از اینجا گشنیز تازه ضرورت داریم. خب حالا میگیم اختا منیم گاج منیم. خب دوستای عزیز من اول تمامی از این مساله ها رو دبلی از این کاسه دیگه که اینجا گرفتم ما بین از این شیل منیم. گشنیز، پیاز، نمک هم حسب ضرورت، زیره، سیر، مرچ سیاه، گشنیز، زردچوبه، کوفته مساله. خب اینا رو تمام کسته یک دفعه میکس منو میتر. اول باید تمام مساله ها خوب در یک دیگه جذب شونه. از او بعد یک دفعه میگیریم قیمه را بلی ازی شیو منیم خوب قنجره ازی میکس منیم. خب این خوب میکس شد دیگه. آلی بلی ازی اضافه منیم قیمه را. و همچنان تخم را که داشتیم میگیریم اینجی بلیش اضافه منیم. آلی بازم خوب امیتر میکس منیم. ایرم ما گرفتم گٹ کدوم دیگه تمام مواد را قنجقه قیمه خوب میکس کدوم. آلی میگیریم سرش را بند کده میلیم برای 2 الی 3 ساعت میلیم. بعد از اون انشالله ایره میگیریم پخته منیم و آماده منیم. بسیار بیتر یک رسیپی زبردست خوب شی و با مزه است. دوستای عزیز من خوش آمدید. بازم بعد از 2 ساعت ایره اشتیم که خوب مواد در خود جذب کنه. حالا ایر میگیریم کلولایش را جور منیم تا یکی سرخ کنیم و ایره آماده کنیم. خب شروع منیم. اول میتر که میخواین کلولا رو جور کنین اول یک کم کم بلیزی فشار بدین که خوب خود خورا میتر ما کم کنه. یعنی ترقمیر جور منیم دوستای عزیز. تمام از زیر دمزی شکل آماده منیم. دوستای عزیز من خب ایرم ما کلولایش جور کدام دیگه. آلی مریم روغن میلیم که سرخ شنه که اینا رو یک دفعه میتر کمک سرخ کنیم. بعد از این دفعه لعاب شد جور منیم دیگه. خب مریم آلی روغن میلیم.
روغن اشتیم، روغن از سرخم ده دیگه آلی بلیزی اضافه نیم. کلولار که آماده کده بودیم اینار بلیزی اضافه نیم دوستای عزیز. آیسته آیسته دوستای عزیز ما کلولار از یک طرفش قریب زرد شده دیگه اینار کم آیسته آیسته میگیریم تابینچی میم. همین طور خوب به احتیاط خب دوستان میگیم که یک طرف از این کسته فوق‌العاده خوب شید. همین طور زرد شده دیگه. این طرف دیگه اشتم همین طرف هم سرخ کنیم. خب کلولای از ما زرد شده دیگه اینا. خب طرف اینا دوستای عزیز بور کنیم. دوستان اینا رو ما بور کدوم دیگه تمام شده اینجا آماده یه. خب آلی بخوایم بلدیزی لعاب شده جور کنیم. در موادایی که لازم داریم پیاز، 2 عدد پیاز رو گرفتم جوسر کدم، 2 عدد ٹماٹر رو گرفتم جوسر کدم، نمک قدر ضرورت و کوفته مساله، 1 قاشق غذاخوری و همچنان در اینجا در مرج و سیر ضرورت داریم. خب ماره مالی یعنی لعاب زیره آماده منیم. دوستای عزیز اینجا من گرفتم روغن. البته پیشتر کلولار که ما بین امزی روغن سرخ کدم امی روغن را گرفتم دوردایش جدا کدم و روغن در مقدار ضرورت که لازم بود اینجا گرفتم ما بین ازی پنشیم کدم سرخ هم دیگه آلی بازم بلی ازی شیمونیم پیازی جوسر شده رو بلی ازی شیمونیم تا یکی سرخ شده. دوستای عزیز پیاز خورم میتر رقم گلابی کلر میتر تا یکی گلابی رنگ نشته ایر میگیم همین چقدر رو خوب سرخ کنیم. بعد از او که سبلیزی ٹماٹر اضافه نم و مساله ها را که انشالله میم جور میشه لعابی کلولا که امروز دیگه فوق العاده یک غذای با مزر میخواییم که آماده کنیم دیگه که کوفته کلولا است دیگه. امید منم که تمام شم انجوای کنینی ویدیو را. پیازم در حالت سرخ شده یا دیگه کم انده که میتر گلابی رنگ شنه. یک 20 سکند دیگه یه باز میتر خوب شور میدیم آیسته آیسته که خوب رکم گلابی رنگ شنه دیگه. باز پیاز از من سرخ شده. آلی به این قسمت ولی رزی اضافه میدیم دوستای عزیز سیر و مرچ. شما بر دوست داشتین که سیر بگیرین بلند کنین ایره اضافه کنین بلیش یم بتنین. خلاصه ما فقط خواستم که لعاب زیر که نیتر بوی زیره و مزه زیر بالکنه از خاطر منچی یک 2 دانه بلیش اضافه کنم دیگه. خب آلی پیازم آماده شد گلابی رنگ شد دیگه. آلی این دفعه
لعاب را آماده کنیم. دوستای عزیز ما اگر از ویدیوهای از ما خوش اومد لذت ببرین پس حتما چینل از ما را ویدیوهای از ما را لایک کن شیر کن و سابسکرایب کن و همچنان تمام ویدیوها که ما لود کنیم شما حتما بیل آیکن رو دین زنگوله را تا یکی نوتیفیکیشن شید در شما برسه. خب دوستا آلی را میلیم که خوب سرخ شنه دیگه تماچه را خوب میتر سه سرخ شنه آوش ایف چنه टमाटर دوستای عزیز به حالت خوشبوی دیگه کم اندک سرخ شده. خب در این قسمت بریزی اضافه کنیم کوفته مساله را ما دیگه مساله که این چیز اضافه ندارم دوستای عزیز وجهش اینه که این کوفته مساله میکس مساله است و تمام مساله های را که ما ضرورت دارم ما بین نیمروزی موجوده. بازو خاطر فقط یک این کوفته مساله را بلیزی اضافه کنم دیگه فل زبردست خوب شوی خوشمزه میاد. و همچنان رنج لیمون بریم لیمون را حسب ضرورت این را من میتونم خوب یک دفعه شور کنیم دیگر شده. خب مساله را شروع کنیم گرد شد دیگه آلی ما نمیخواهیم خوب زیاد سرخ کنم چرا که مساله ازی باز در بخواه آلی بلیزی اضافه کنم آب به مقداری که لازم باشد شما میتونید بلیزی آب اضافه کنید. اما اول ندفر کم به مقدار زیاد شو کنید در مقداری که لازم است به خاطر از اینکه این مواد را مزیج خود جذب منه او شم افت میشه کم بازو که خوب خوشمزه میاد. یک شما بگیرین منتی در بلیزو لازه او شو کنید بازو یک رقم او مزه میاد. خب دوستای عزیز آلی در بلیزی بازم ما اضافه منه اینجا کلولا را خب کلولا را گرفتیم بلیزی اضافه کردیم دیگه دوستان آلی ایر میگروم سرش را بند که میلوم در میدیم فلیم یعنی آتشی درمیانی میلوم و سرش را بند که میلوم تا 20-25 دقیقه انشالله که کوفته از ما آماده میشه. خب یک دفعه کمی میتر شور میدیم که میتر ای آوازی را کم ای چی شده جا بجا شده. خب دوستای عزیز ما اینی هم شد از کلولا را ما بین لعاب شو کردیم تا یکی آماده شده پخته شده. خب دوستای عزیز ما بعد از 20-25 دقیقه انشالله بازم در خدمت شما حاضر خواهد بودیم با کوفته آماده شده مزه‌دار. خب دوستای عزیز ما بازم خوش آمدید میگم بعد از 20-25 دقیقه اندیم سل کنیم که لعاب از ما آماده شده نشده او خریفت کده نکده و کوفته از ما در چی حالته آماده شده یا نه. خب دوستای عزیز ما میگردیم که آوازی هم خوب میتر افت شده دیگه خوب قشنگ رو بور کده یعنی که آماده شده دیگه میگردیم معلوم میشه. خب دوستای عزیز ما عالم وقت ازشته که ایره انشالله بگیریم آیسته آیسته بور کنیم دیگه دیش آوت کنیم.
امید کنم که مورد پسند شما دوستای عزیز ما قرار گرفته باشد دیگه. خب بالی پایزیر من بوی کنم تا اینکه رو بگیریم دیش اوت کنیم دیگه. عزیز اینی هم بود امروزنه رسیپی از ما کوفته که بسیار میتر خوبشی خوشمزه آمده شده. امید کنم که مورد پسند شما قرار گرفته باشد. خب تا روزی بعدی که همراه شما بازم یک جای میشیم و یک رسیپی دیگر آماده میم. خدایار و نگهداری همه شما. خدا حافظ.